سوینیمو هست که کار نمیکنم. چگونه زندگی داره؟ همش یاردمی الله هست. السلام علیکم، خوب هستین؟ و علیکم السلام، بیا داروی نکمی سرسیما هستم. تشکر زیاد. نام شما احمد است. بر من توصیه دادن که شما بهترین سوارچی هستید. شاید شما ماشین مرا تعمیر میکنید. سوارکا کردن لازم. بله شما سوارچی هستید. بله من سوارچی هستم. میتوانید ماشین مرا ببینید. بله میتوانم. باید اینجا را محکم کردن در کار. و در اینجایش یک صندوق ساختن لازم. این ماشین نو است. بله نو است. مایلش من تعمیر میکنم. حق خدمتتون چقدر میستد و در کدام حالت تیار میشود؟ شما سوارچی هستید. شما در یگانجا کار میکنید. سوینی ماه هست که در یگانجا کار نمیکنم. 3 ماه زیاد است که کار نمیکنید. خوراکتان چگونه است؟ همش در دست الله است. هستند انسان هایی که ما را کمک میکنند به مانند احمد. برای من کمی خوب نیست. بیان درون درآیید. در درون خواهش میکنم بیا درون درآیید. متاسفانه کمی سراسیمه هستم، اما شما نگفتید چقدر مبلغ میستد. اگر شما خواهید من به پول تعمیر میکنم. نه این خیلی نمیشود. حاضر من حساب میکنم که چقدر مبلغ میستد همه این کارها. قریب که 250-300 سومان میستد. 250-300 و کی تعمیر میگردد ماشین. اگر که امروز سر کنید برای این جای تعمیرگاه لازم که اول سومش رو میدهیم بعد کار رو سر میکنیم. این ماشین خودتان است؟ بله از من است. حاضر که این ماشین رو خریدم. حاضر کاغذ رو میبرم. این کلید رو گیرید که اگر لازم باشد. اینش رو هم گیرید که از جای سوزشواریش هست. و اینش داکیومنت ماشین هست. و اینش نقرنامه‌ای که من خریدم. مرحمت گیرید. اکنون این ماشین از آن شما شد. با خواست خداوند شما میتوانید که با این کار کنید و اویله خودت را خورانید. نه برادر جان، نه، در حقیقت زیاد است. من میدونم که شما قرضدار هستید و بسیار مشکلی داره. این همه از جانب الله است و این تحفه الله را قبول کنید. و این پول ها برای خراجات های خانه تان لازم می آید. الله شما را کمک کند. برادران در کانال ابونه شوید و دستگیر را فراموش نکنید.